فضیل راهزنی بیباک که نامش لرزه بر تن کاروانها میانداخت. اما شبی در تاریکی صدایی اون رو متوقف کرد و مسیر زندگیش رو برای همیشه تغییر داد. چگونه دزد راه‌ها به عارفی خداپرست تبدیل شد، داستانی حیرت انگیز از تذکرة الاولیای عطار نیشابوری. در روزگاران دور مردی بود به نام فضیل که در بیابان‌های مرو زندگی می‌کرد. لباس اون همیشه کهنه بود و یک کلاه پشمی سرش می‌گذاشت. تسبیحی هم به گردنش می‌انداخت. اون سردسته راهزنها بود و دار و دسته بزرگی داشت. اونا همیشه به کاروانها حمله می‌کردند و مال و اموال اونها رو به تاراج می‌بردند. بعد هم اونها رو به جای امنی می بردند و فضیل هر چی که می خواست برای خودش بر می داشت و اون چه که باقی می موند رو بین بقیه تقسیم می کرد. هیچ کس هم جرأت اعتراض نداشت. هر کس حرفی می زد فوراً اون رو از دار و دستش جدا می کرد. و اما روزی از روزها کاروان بزرگی از بیابان می گذشت. افراد کاروان از دور راهزنها را دیدند. بازرگانی که در اون کاروان پول زیادی همراه داشت با خودش گفت باید هرچه زودتر این پول رو جایی پنهان کنم تا اگه راهزنها به کاروان حمله کردن دست کم این پول واسم بمونه. بازرگان از کاروان جدا شد و با عجله به سوی بیابان رفت. اون رفت تا از دور چادری دید. جلو رفت و مردی رو دید که لباسهای کهنه پوشیده و توی خیمه نشسته. نمیدونست که این مرد فضیل سردسته راهزن هاست. بازرگان با خودش فکری کرد و گفت در این بیابان کسی دیگه ای رو نمیتونم پیدا کنم. این مرد هم به نظر آدم بدی نمیاد. خلاصه جلو رفت و از اون خواست که پولش رو به امانت نگه داره. فضیل گفت خودت بیا تو و اون رو گوشه‌ای پنهان کن. بازرگان کیسه پولش رو در گوشه‌ای گذاشت و از فضیل تشکر کرد و به کاروان برگشت. وقتی برگشت دید دار و دسته فضیل به کاروان حمله کردند و همه چی رو بردند. بازرگان هر چی که براش مونده بود رو جمع کرد و دوباره به طرف خیمه برگشت. وقتی به اونجا رسید دزدها رو دید که توی خیمه نشستند و اموال دزدی رو دارن تقسیم می‌کنند. آهی کشید و گفت ای وای، عجب کاری کردم، پولم رو پیش دزد گذاشتم. میخواست برگرده که فضیل اون رو دید و صداش کرد. بازرگان کمی جلو رفت و گفت اومده بودم امانتم رو ببرم. فضیل فوری گفت بیا تو و اون رو از همون جایی که گذاشته ای بردار. بازرگان خیلی تعجب کرد. فکر کرد فضیل اون رو مسخره میکنه یا اینکه میخواد بلایی سرش بیاره. همونطور جلوی خیمه ایستاده بود و نمیدونست چی کار کنه. فضیل باز هم گفت چرا اونجا ایستادی؟ مگه پولتو نمیخوای؟ بیا اونو بردار و برو. مرد بازرگان با خودش گفت اگر به حرفش گوش ندم بدتره. باید برم و دلش رو به دریا زد و وارد شد و از گوشه خیمه پولش رو برداشت و به سرعت از آنجا دور شد. بازرگان باورش نمیشد که فضیل اینطور امانتداری کرده باشه. یاران فضیل بهش گفتن ما توی اون کاروان هیچ پولی پیدا نکردیم. اون وقت تو اون همه پول رو به اون مرد پس دادی؟ فضیل گفت اون به من اعتماد کرده بود. منم میخوام از این به بعد به خداوند اعتماد کنم. من اون رو ناامید نکردم. امیدوارم خدا هم من رو ناامید نکنه. گذشت. شبی از شبها فضیل در خیمش نشسته بود که کاروانی از جلوی خیمه می‌گذشت. فضیل صدای یکی از افراد کاروان رو شنید که مشغول خوندن این آیه از قرآن بود. وقت اون نرسیده که دل خفته شما بیدار بشه؟
فضیل وقتی این رو شنید از خودش بیخود شد. این آیه مثل تیری به قلبش نشسته بود. با صدای بلندی گفت: بله بله، وقت اون رسیده، شاید هم از زمانش گذشته باشه. فضیل با پریشانی و ناراحتی از چادرش بیرون اومد و به طرف خرابه‌ای رفت که اتفاقاً در اون خرابه کاروانی منزل کرده بودند. افراد اون کاروان میخواستند راه بیفتند و با ناراحتی در حال گفتگو بودند و میگفتند که خدا کنه گیر فضیل و دار و دستش نیفتین، حتما اون برای ما کمین کرده. در این لحظه فضیل جلو رفت و گفت: به شما مژده میدم که اون توبه کرده. همونطور که شما از فضیل فرار میکنید، اونم از شما فرار میکنه. فضیل این رو گفت و رفت. کاروانیان با تعجب به اون نگاه میکردند و نمیدونستند چه اتفاقی براشون افتاده. بعضی ها میگفتند این یه حقه است، ولی بعضی دیگه حرفش رو باور کرده بودند. فضیل میرفت و میگریست و از کارهای گذشته‌اش توبه میکرد. اون رفت و رفت تا به شهر باورد رسید. مرد کافری اونجا زندگی میکرد که از آدمهای با خدا خوشش نمی اومد. اون داستان توبه کردن فضیل رو شنیده بود. بنابراین با خودش گفت بهتر از این نمیشه. وقت اونه که درس خوبی به این خدا پرستا بدم و آبروشونو ببرم. مرد خدا نشناس پیش فضیل رفت و گفت: شنیدم توبه کردی، ولی تو بارها اموال منو دزدیدی. اگه میخوای تو رو ببخشم، اون تپه‌ریگی که اونجا هست رو میبینی، باید بری اون رو صاف کنی. اون تپه خیلی بزرگ بود، ولی فضیل قبول کرد. اون شب و روز کار میکرد اما تموم نمیشد. و اما یه روز صبح باد تندی وزید و اون تپه رو صاف کرد. مرد خدا نشناس وقتی اینو دید گفت: خیلی خوب، تپه صاف شد، ولی من قسم خوردم تا پولم رو ندی تو رو نبخشم. بیا یه کاری کن، زیر این بالش من طلاست، اونو بردار و به من بده تا تو رو حلال کنم. فضیل دستش رو زیر بالش برد و یک تکه طلا از اونجا بیرون آورد و به مرد کافر داد. مرد کافر از تعجب چشماش گرد شده بود و تا مدتی نتونست چیزی بگه. با دقت به اون طلا نگاه کرد، بهش دست زد و بعد هم با تعجب گفت: قبل از هر چیزی من رو به خدا پرستی راهنمایی کن. فضیل با حیرت پرسید: منظورت چیه؟ مرد گفت: من اینو شنیده بودم که توبه هر کسی درست باشه، خاک در دستش طلا میشه. من تو رو امتحان کردم. زیر بالش من چیزی جز خاک نبود که در دستهای تو طلا شد. پس توبه تو درسته و خدایی که تو داری و میپرستی بر حقه. و بعد هم همون موقع اون مرد کافر خدا پرست شد. و اما در قسمت دیگه ای از این داستان اومده که روزی از روزها فضیل به یکی از دوستانش گفت: به خاطر خدا دستهای من رو ببند و پیش سلطان ببر، چرا که من گناهان زیادی کردم و باید تنبیه بشم. دوست فضیل گفت: دلم نمیخواد این کارو بکنم، اما چون خدا رو قسم دادی مجبورم، و این کار رو انجام داد و فضیل رو با دست بسته پیش سلطان برد. سلطان به فضیل نگاه کرد ولی چیزی نگفت. فضیل از نگاه سلطان خیلی ناراحت شد. انگار سلطان با نگاهش حرفای زیادی به اون زده بود. فضیل به خونه برگشت و شروع کرد به گریه و ناله. همسرش وقتی اون رو به این حال دید با تعجب پرسید: چی شده؟ نکنه زخمی شدی که اینطور ناله میکنی؟ فضیل همونطور با ناله گفت: بله، چه زخم بزرگی هم هست. همسرش پرسید: کجا زخمی شده؟ فضیل پاسخ داد: قلبم.
قلبم شکسته و زخمی شده و آهی کشید و ادامه داد: تصمیم گرفتم به خونه خدا برم و اونجا بمونم. اگه میخوای تو هم میتونی با من بیای. ولی اگر هم نمیخوای میتونی از من جدا شی و هر جایی که دوست داری بری. همسرش گفت: پناه بر خدا، این چه حرفیه که میزنی؟ من هیچ وقت ازت جدا نمیشم. هر جا که تو بری منم همراهت میام. القصه اونا هر دو با هم به مکه رفتن. اونجا موندن و در کلاس‌های درس استادان بزرگی شرکت کردند و روز به روز دانش بیشتری آموختند. فوزنگ پیر و ضعیف شده بود و مدتها بود که بیمار بود و هر روزم حالش بدتر می شد. می دونست دیگه زمان مرگش نزدیک شده. اون روزی همسرش رو خواست و بهش گفت: ما 2 تا دختر داریم و من همیشه سعی کردم پدر خوبی واسشون باشم. حالا هم هر چی میگم انجام بده. وقتی که من از این دنیا رفتم دخترهانم رو بردار و به کوه ابو قیس ببر. با خداوند راز و نیاز کن و بگو که فضیل گفته تا وقتی زنده بودم همیشه کار کردم و خرج زندگی خانواده‌ام رو دادم. حالا که از دنیا رفتم اونها رو به تو می سپارم. و بعد از چند روز هم فضیل از دنیا رفت. همسر و دخترهاش مدت زیادی عزادار بودن تا اینکه بالاخره یه روز همسر فضیل تصمیم گرفت که به حرفای همسرش عمل کنه. بنابراین موضوع رو به دختراش گفت و اونها هم گفتن هرچی پدرمون گفته همون کار رو میکنیم. اون همیشه خیر ما رو میخواسته. بنابراین اونها همه با هم به کوه ابو قیس رفتن. اونا مشغول عبادت بودند که امیر یمن با 2 پسرش به اونجا رسید و اونها رو مشغول دعا و راز و نیاز دید. جلو رفت و از زن پرسید که چرا اونجا هستن؟ همسر فضیل هم همه چیز رو برای امیر تعریف کرد. امیر فکری کرد و گفت: فضیل مرد بزرگی بود. حکمتی در حرفاش بود. این خواست خدا بود که امروز شما اینجا بیاین و ما هم از اینجا بگذریم. من همینجا دختران تو رو برای پسرهام خواستگاری میکنم و برای هر کدومشون هم 1000 دینار مهریه تعیین میکنم. راضی هستی؟ همسر فضیل با دختراش صحبت کرد. اونها پیشنهاد امیر یمن رو قبول کردند. امیر هم دستور داد اونها رو با احترام فراوان به یمن بردن. آنگاه در حضور بزرگان کشور عروسی با شکوهی برگزار کردند. بله دوستان، این هم از توکل و اعتماد به خداوند. امید که از این داستان بهره کافی رو برده باشید.